سلام، توی این ویدیو قراره با هم دیگه نقاشی روی بشقاب سفالی رو تجربه کنیم. طرحی که قراره با هم دیگه روی بشقاب نقاشی کنیم کلمه هیچه. توی این ویدیو قراره با هم دیگه بدون پرینت گرفتن هر کاغذی کلمه هیچ رو روی بشقاب سفالی منتقل کنیم. من اینجا برای تصویرسازی کلمه هیچ از نرم افزار فتوشاپ استفاده کردم و برای انتقال اون روی بشقاب سفالیم از کاغذ کالک و کاربن کمک گرفتم. کاغذ کالک رو به قطر بشقاب سفالیتون برش بزنید. و بعدش اون رو روی تصویرتون بندازیم و اینطوری با کمک یه مداد به راحتی میتونید تصویرتون رو روی کاغذ کالک منتقل کنید. قبل از انتقال هر تصویری به بشقابتون سفال احتیاج به صاف شدن سطح رویش داره. اینجا ما با کمک سمباده کاغذی سطح روی سفالمون رو صاف میکنیم. بعد گرده های سفال رو به کمک یک دستمال از روی سطحمون پاک میکنیم. برای رنگ کردن زیر کارمون من از رنگ اکلریک استفاده کردم. همونطور که توی ویدیوهای قبلی بهتون گفتم رنگ اکلریک محلول توی آب هستش و برای رقیق کردن اون میتونید از آب استفاده کنیم. بسته به کم رنگ یا پررنگ شدن رنگ سطح سفالتون اون رو میتونید یک دست یا چند دست رنگ بزنیم. فقط حواستون باشه که این رنگ کردن باید به یک سمت باشه تا رد قلم روی کارتون نمونه. برای انتقال تصویرم روی بشقاب سفالی احتیاج دارم که کاغذ کالکم فیکس بشه روی کارم. به خاطر همین کاغذ رو چند بار تار میکنم تا مرکز اون به دست بیاد. روی مرکز کار رو یه چسب نواری خیلی کوچیک میزنم، به کاربنم میچسبونمش و روی سطح هم نگهش میدارم و با مداد روش رو شروع میکنم پررنگ کردن تا تصویرم روی بشقاب سفالی منتقل بشه. برای اطمینان از انتقال کامل تصویرتون بهتر یک یا چند مرتبه روی تصویر بکشید تا مطمئن باشید تمام تصویرتون به صورت کامل روی بشقاب منتقل شده. بعد با استفاده از یک قلموی نازک سرپهن یا سرگرد شروع میکنید با رنگ اکریلیکتون توی تصویر رو پر کردن.
بهترین جایی که وجود داره چسبوندن بشقاب‌های سفالی روی دیواره. ما میتونیم با کمک این بست هایی که توی تصویر میبینید و چسب حرارتی به راحتی اینا رو هم دیگه فیکس کنیم و با هر میخی که زدیم به دیوار میتونید اینها رو دیوار نگه داریم. و در آخر کار برای ماندگاری بیشتر رنگ اکلریک روی کارم از روغن جله استفاده کردم. بعد از استفاده این روغن بهش اجازه بدین که خشک بشه. کار ما تمومه و مرسی از اینکه در این تجربه با من همراه بودین. اگر سوالی داشتین حتما توی کامنت ها بپرسین تا سریعا بهتون جواب بدم. ممنون میشم اگه چند دقیقه وقت بذارید توی کانالم سابسکرایب کنید. اگر ویدیو رو دوست داشتین لایکش کنید، به زنگوله نوتیفیکیشن هم فعال کنید که اگه ویدیو جدید آپلود شد اولین نفر با خبر شین. مثل همیشه من نیلوفر هستم. مرسی از اینکه توی این تجربه با من همراه بودید.